چرا باید تیک اد پایتون تو پس موقع نصب پایتون زده بشه؟ تو هر دوره از پایتون که شرکت کرده باشین حتما تو جلسات اول دورتون موقع نصب پایتون بهتون میگن که یادتون نره حتما این تیک اد پایتون تو پس رو بزنید. حالا میخوایم امروز بررسی کنیم که آقا اگر این تیک رو نزنیم چه اتفاقی میفته و چرا باید حتما این تیک زده بشه. قبل از اینکه بخوام به این سوال جواب بدم میخوام چند تا اصطلاح رو توضیح بدم که بهتر متوجه بشید. اول از همه متغیر محیطی یا پس چیه که پایتون باید بهش اضافه بشه؟ پس یا متغیر محیطی در واقع متغیریه که فایل های اجرایی رو مسیرش رو میشناسه، یعنی داخل خودش داره، بهش اشاره میکنه. مثلا من اگر توی خط فرمان یک سری دستور پایتون بنویسم، سیستم عامل خیلی راحت از طریق متغیر محیطی میتونه به فایل اجرایی دسترسی داشته باشه و بدونه که کجای سیستم عامل هستش، نصب شده. حالا خط فرمان چی بود؟ خط فرمان قبلا گفته بودم در واقع یک رابط کاربریه که من با استفاده از اون بدون استفاده از رابط گرافیکی میتونم با سیستم عامل ارتباط بگیرم. یعنی به جای اینکه بیام کلیک کنم روی یک برنامه و ازش استفاده کنم، میتونم دستوراتم رو، مثلا باز شدن یک برنامه رو تایپ کنم برای سیستم عامل و این مدلی باهاش ارتباط بگیرم. پس اگر ما این تیک رو نزنیم در واقع اون متغیر محیطی دیگه مسیر نصب پایتون رو توی سیستم عامل ما نمیدونه و اگر تو خط فرمان دستورات پایتون رو بنویسیم نمیتونه اجرا کنه و یک ارور شبیه این ارور به ما میده. حالا چه برنامه هایی واقعا احتیاجه که موقع نصبشون به متغیر محیطی اضافه بشن؟ فقط برنامه هایی به صورت کلی احتیاج دارن که به متغیر محیطی اضافه بشن که از خط فرمان ما میخوایم اونا رو اجرا کنیم. ولی اگر ما قراره که از رابط گرافیکی استفاده کنیم موقع اجرای یک سری برنامه ها، لازم نیستش که به متغیر محیطی اضافه بشن. امیدوارم که تماشای این ویدیو براتون مفید بوده باشه. اگر مفید بوده لایک کنید و پیج من رو سابسکرایب کنید.